من شرکت زنگ زدم که کار واضحی بیدارم باید برم حالا شاید دو سه روز قشنگ اوش بزنین تا نشست بخره و قطعش هم بزنین باید یک کتن سفت رو بیرون روزیه باید اوش بزنین قطعش بزنین خبره لطرس نه اماره اوش بزنین مثلا یه چند روز داخل شرکت هستم مرخصتون میام میگم با وضعیت شما میتونه میتونم زیاد یه طرف من یکم میتونه جواب بده دست کنم بگم یه کسی میتونیم بریم تا بزنم افتادی کسان بزنیم Öğretmiş ağzı. Öğretmiş. نه داخل طرفش آنه داخل شده حالی چیزی کنه Evet, arzu yapar. Yok, yok. خوب بدنی. باش کتاب Ama elektrik kalkayıcıyı bu nasıl? Bu kânet zaten. Haydi elektrikli bağlı. خیلی خوب است. خوب است. Nasıl bir eşkal? Daha şöyle temas yoktan bu kadar farklı var. Ben bu kadar bir oşuzanım. زلکن نزدونه هم که Nasıl bırakın? Hayır. Ona kadar size tezahür kavram deşkumur. چی به همین چی اوزه هم همین طوری به همین طریق قشنگ شده که اینا زیاد در ظاهرش Mübarek bir. بقرانم فچون ولیش که بیابره هر خبره. فچون درومه به نگاهی بقر رفتم بقره. خود ساده هم نیاین حالا ده به همین طریق چه اوزه هم همیتون انشالله اوش بزنین حالا زنگ زنم چه بسیله هم یه قلطه چیاره مستدانه تا یه 3-4 روز قشنگ اوش بزنین و قلطه چشین تا اجوابی هم زنگ زنم یه دونه فیدا کمی تو که چند تا پاچه تشین
و پوشین چه زیاد جل نبود چه پای توش چلر داره باش دست دنک سیدانه که مدای زده کنم باید برم صبره صبره وسیله مزن کنم مازه رو صبره وسیله مزن کنم فاینلی سلامت خداحافظ ستایش کنی نه خواهد دسته بسیار من خواهی نسته نه الان کارش نماشته بود تازه مرخص آبی دویدر اومد هم سنجلش سنگ داشت خفونت سی خورده هم حواست بود یه دارو یه چیز داشته سرماقبهش انشالله بهتری بود خوب بود سلامت من خیلی خودی شرکت ازدی کنم چه آسان نه دست درک کنه معلوم الان به کارت رست الان احتمال داره سیه الان بخاطری ما هم الان خوبی تم کاردش الان احتمال داره اخسی سیمان کوریش اگه مرخصی دام فیام کمی شما حاضر بودیم این هم زن خب چه وقت آزاد و بی آمد سرساتی اصلا کارش نداشته بود باش این دنبال بامونه این شد فعلا خدا سلامت چی داشتیم دوشتیم زن بزنیم یا این همون باختنه بیا باش بشتم پارتنه بیا یه روچه صندلیال سرمن یه خودمون جرمان راست به موضوع باید صحبت کنم میگیرم ده خسته و بیریم اعلام حدود 6 ماه 7 ماه پیش بیچی ما رفتیم گروه مشهد عقد چردیم هنوز ازدواج مسنج رفتیم اصلا خیلی فشریاسیم الان حامله ایم sitzen تیتراینر بابرم سرخونه زنده ایم الانی و چیدم توی چند وقت گرفتیم سر پرونده نه کاری چردسی تو نه کاری چردسی مو اصلا هیچ چیزی دستمون نجرو هر چی فکر کنم اصلا قانون هرچی قبول نکنم بابرم سر خونه زنده ای ده خسته و برای حالا همی داره همسای و مخنده حدود 6 ماه 7 ماهی چه من عقد چردونه و تنوری و مشهد حالا چی ماهی جشن ازدواجمون سر بجره این مشکلات ای بسر اصلا ده خسته و بیرم هر اصلا دادگاه قانون هرچی قبول نکنم میخوام بابرم سر خونه زنده ای باید طوری برم لا خود مدرسه بچه می بچه ندار کارش انجام میده خیلی تلاش سیمو خیلی بچه خوبی خیلی تلاشی حتی وقتی داخل دادگاه همه مدرک کردن همه ویدیو لندشون دادگاه داریم ولی تا
زارچ مهندس ایتری به خوش دفاع کنه و چی سیخشی جره سی خوش پرنده درستی کنه جبام حق دارم حق و بطلان دارم من نه فعلا اصلا حق داشته بو یا نداشته بو اصلا از نظر قانون حدسی بو میده خون خسته با بیرون میخوام راسته خونه زنده میداره همسایه و مخدر الان چند وقت ما اخچیدم چند وقت رفتم و مشروم الان حامله ام 3 مایده هم بچم دنیا یا اصلا ده خسته با بیرون نی بو چه همیشه ایر سربارت بمونم تن خود ایر دردی سر داری مشکل داری او شرام به هر دری زن جشن ازدواج دیگه بخ هم میتره الان خاطر هلا مشکلات ما زایدن او رو غفرات نیده شرام با تروسی کنه ایره مدرس دیل تو با شرام روسی کنه خردش مخالفه اگر یه چیش به واقعا میخوام یه کاری کنم که ایدو تا هیچ سیم دستشونه بود اصلا بخوان مخالفت کنه بخوان مشکل سیما ایجاد کنه ما باید طوری که بریم سر خونه زنده ایمون اصلا ده واقعا مخسته و بیدم هر روز الان بس چه فکر چردم تاریخ هر روز انداخت بیمارستان بستر بیرون هر روز واسه بخرم فکر کنم تا چه الان چند وقت ما عقلم چند وقت رفتم او رو زیارت اومد هیچ چند ماه ما خیلی ازدواج مونه دویه جشنی ندارم بخاطر این موضوع خواستم باید صحبت کنم الان هم شرم به تصمیمی گرفت میکنم بریم دور از شهر او رو یه جشن کسی چه بیده رو بیم بریم سال خونه زنده بودنی با هر روز اتنه با مشکلات پیش بریم اصلا قانون هم چه قبول نکنی ایمان دو نفر دخل مخسته و بیرون فاطمه ایتوری چم برای جشن بیتری نیستو ملاح های جشن خوبی برگزار کنستی الان هم موقعش هم مهندس باید تقاس کنه کار چه پست چند بار خواستیم جشن برگزار کنیم چند بار خواستیم حالا یه دفعه تا این اجماع مستبری کنیم این شاید قانون یه زوری به نفع مهندس فاطمه باید یه طوری خمو همه چیزه تموم کنیم اینطوری مشکلات بیشتر اینطوری و نه قانون بخیم پیش بریم بهتره ولی ما ده خسته و بیریم نیتریم لفظم موقعش هم باید همه چی مشخصه بود هم سنخمون مشخصه بود هم مدرستی همیشه مزنده ایمون براست طرف شده هیچ حق حقوقی نداشته بود دوباره میخوام برگردم یه امیدی داشته بود تا هر چی با قانون پیش بریم و وقت یه جشن خوبی رو براست خونه زنده چه میشه زنده ادامه بیده چه هر روز یا رو مدرس بیا مانع زنده تو بیا روز فرهاد بیا اتنینی باید قانون پیش بریم کلی آخرسین تایید چند وقت هی به طبق قانون پیش ریم چند وقت چه هی ریم دادگاه ریم او رو ای و ایه اصلا یه چیزی دستمونه نگیره این دسته تا به چی خمو عوض کنیم اصلا یه چیزی دستمونه نگیره این سیدم اصلا کم میار فقط به خوش دفاع کنه هر کاری بود دستش بریا اصلا شاید تا 2 سال هم با این قانونی بخواه پیش بره همینطوری فقط گرمو بره شاید این چی دستمونه نجره نه خب موقعش هم انشالله درست بود نجرانه بود تو خسته و برام ببینم خب من هر روز با این مشکلات در جلو بومه و این چی رویست؟ مدینه باسم و وسایل نام داخلش چون شرم تصمیم گرفتیم چیلی بریم مورد یه جشنی برگزار کنیم بریم الان چند مایده بچم به دنیا یا خیلی تارم چه همیشه پیشته بمونم خدا خواهد ولی خانه جرام رو خدا خسته کنیم فعلا موقعش هم یه کارو کنیم یه راه هلی پیران کنیم فعلا همه چی و موقع هلی بود فاطمه ولی خانه جرام رو واسلام داخل چه تمام سلام شاید باشنایم خوبی؟ سلامتی؟ سلامت ممنون خوبی؟ سلامت خوبی؟ سلامتی؟ ممنون با این نامه داریم نه که از طرف یه خانمی اسمش نامه؟ گوش شده اسمش چیه؟ زینب؟ از طرف زینب؟ فاطمه بخونش من نامه اسمه نام تازی خوش با من تماس بگرفته خوش بیومر نامه نبیاورده حالا تازی خوش نامه؟ نه این نونی پخت این نامه من سلام مدینه خانم این نامه از طرف من برای شما ارسال شده تا حقیقتی مهم درباره ریحان را بدانید ریحان زمانی که تنها 7 ماه داشت از پرورشگاه به خانه شما فرستاده شد
و تمام صحبت‌ها و ادعاهایی که سعید درباره او مطرح کرده بود دروغ بوده است. ریحان هیچ گونه نسبتی با سعید و حتی شما ندارد و حقیقت این است که او فقط و فقط با فاطمه نسبت بسیار نزدیکی دارد. یعنی فاطمه برای اینکه از این موضوع کاملا مطمئن شوید و حقیقت برای همیشه روشن شود از شما می‌خواهم از ریحان آزمایش DNA بگیرید تا نتیجه آزمایش واقعیت را مشخص کند و به تمام این ابهامات پایان دهد. الان سیتی تازه خوش با ما تماس نگیره، خوش نامده نامده ریحان چه نسبتی با ما داره؟ به جازی چی خواهر می چه نسبتی با ما داره میدینه؟ تا شاید الان این خانم چی به ما خونه تو خود دیریش؟ نه یه پیاه آوردش که از طرف زینب داشت قاضی یعنی چه میدینه اصلا ریحان چه نسبتی با ما داره؟ به جازی چی خواهر می چه نسبتی با ما داره؟ یه چیز تو داری نامیل کامل این میسه الان چند وقت پیش هم راجع به خانسه فرستاد بود. اینو مدینه یک کاسه زیر کاسه اصلا ریحان به زوزی چی خواهر میده چه نسبتی با من داره؟ من فکر کنم چه هست که وزنده با خبری تازی تماس بگیرم منم اصلا حقیقت نمیاد تازی خوش باید بیومری این آنها نبیو ولی منم چیمان ایتاری این ما چردی هر چیزی بو آخرش مشخصی بود چی ریحان فقط با فاطمه نسبت داره چه نسبتی با من داره؟ الو سلام تازی خوبی؟ سلامتی سلامت ممنون سلامتی تازی گم جریان این آمد چه بیچه دیو شایان اوه الان خود یا حداقل بیومری بیا تماسی بجرفتی تازی حداقل یا تماسی بجرفتی یا خود بیومری رو چی ما اینطوری شد زیره نبا بیریم بود طوری کنسکاب نبا بیره بود الان چی این آمن اوه دعوتو نیشنو سریش؟ میخوام بعد تو بذارم بخدم حالا در جریان بگیرم یه آقای اومیلو در مخمه اصلا نیشناسمش خب من دارم بود که حتما یه دست فاطمه مدینه درست بود از طرف زینبه من هم حالا خواستم که مشاهده خواننده صوتی شاید چی خصوصی بود یه نامه در موضوع شدم بخورده بش نه در روایتی نشدی الان سیل سفتی داخل این نامه نوشته چه اصلا ریحان هیچ نسبتی با سعید نداره این چند مدت چه سعید که ریحان دخترمه همش دروغ بیدن ریحان فقط با فاطمه نسبت داره برای آزمایش بجیرین اصلا یه چیزی نوشته چی ما خمو همشه چه خمو چردیمی اصلا نونو جریان چنی خب این اقامه نیستن تا هستی اصلاحات با خود معرفی نشید فقط این نامه رو دست بدید برسون فقط شاید جون بخانه نکن نامه نماز نشیدم ناش شاید موضوع شاید چی بوی اصلا دانگاه بوی یا چی بوی ناش شاید آوردش الان فکر دانشناسیش یا هم دونستی جریان چنی گفتم خود بیومری بهتر بی الان حتی چنونی هم باشه وحش با نظام تا بیرون نه با خواهش کنم نه نیست از مشهد که اصلاح شدم از نقش معرفی نشید اصلا یه چیزی داخل این نامه نوشته که اصلا خمو همشه چه خمو چردیمه کنسکا و بیریمه اصلا شد زینه و بیریمه زوری و بیریمه اصلا یه چیزی نوشته که اصلا به حقیقت میبره حالا اینا دیگه تو نوار که اصلا شاید چیزی بخوام نشده چیزی یا برای صدیقه شاید کاری نبوده چند وقت پیش هم همین چند تا نامه از طرف نصر اومد سیما هم آقا نصر که اصلا خبر نمید مقدارا این قال لیرو بیده بنش لازم بنش لازم اصلا این صدیقه برای چیزی رو این نامه رو دست کردی چون حالا این قال لیرو نامه بالا اصلا خمو خیلی کنسکا و بیرون اصلا بگون کار مهندس داخل زندانه اصلا ایره نیست چه بخواد بره با کسی مشورت کنه یا نامه بفرسته سیما الان این پیان خیلی از طرف زینب دام بیرش اصلا زینب زینب
فاطمه دارم زمانش نبود پیشمون کارچی خب تازی بو اخش مزام تا برون فکردم با خبری دونی چه تو باشه در توی پاشه رفته چیز نامسا یا ترجیح شما نبرسون سلامت بود سلامت رسول چرا یادم خراب اصلا این نامه چی نمیدونی اصلا تو داخل این نامه نوشته ریاض نسبتی با آن دارم فاطمه ولش کن ما ترتیب ولش کن اصلا این خانه جنانو بود الان این نامه نفسی اعتماد خمو داریم و هر روزی هر چه بود دستش رو بود این از طرف زینب اصلا من به جز اون خانمی که می‌خواست به حساب ترجیح خاطر بدی. زنده خوش خراب چه هم زینبی زندگیش خراب چه الان هیچ نسبتی ده با هم نراره این وقتی خیلی- پی زندگی خوش زینب از این نامی اولش چه دونه ولی هیچی دستشون رو نیتونه فاطمه ولی خواهد حالا بشید خب فاطمه کاری نمی؟ آخرش باید مشخص بود این نامه از طرف جبران کور اومده این نامه از کور اومده خیلی کنسکاو بود اصلا زینب خانم چیه؟ زینب چیه؟ من به جز او زینب جست دینه نیشناسیم شاید اصلا زینب اصلا هیچ سرنخی دوش پیرانه بودی شاید رفته بود پی زنده خود شاید آرام و بیره بود اصلا این چند مدت هم نمو اصلا حتی مزاحمت هستیم و ایجاد کنیم هیچ خبری اصلا ازش نرانده ندیر میشنه باش رو برو و بیرون نکاری و زنده ایمو داری فکرم با سیدم سی همیشه قطع ارتباط چرده اصلا هیچ رابطه ده با سید نماری سیگاری یه شماره قبلا به زینب داشتم یه شماره قبلا بهش داشتم تا زنگش بزنم نه خدا کنه بجره به هیچ رای نرارم خیلی کنسکاو و بیرمی کاری بخه تا منم خوش یاد دارش یا نه الو سلام خوبی؟ سلامت ایمانه زینب خانمی؟ بله شما چی؟ فاطمه هم شناسی؟ فاطمه خانم خوبی؟ خوبی سلامتی؟ سلامت بزنی سلامت بود چه خبر چی کنی؟ سلامتی هیچ همیزای خانم فرسو که شما رو واسه کار داره گفتم تمام ها قبلا شماره و داشتم ده الان موضوع مهمی بی با تماس گرفتم من خیلی چند مدت خبرت ندارم اصلا نونم زنده تم چطوره ولی یه مشکلی امروز سیمو پیش اومد با تماس که به چه دستان بیاد تو تنظام میدم مشکلیه دست دنه کنه الان زینب خانم خدا ای چند وقت خبرت ندارم فکر کنم در رفتی پی زنده خود آرام و بیریه ده ای چند وقت هم نه کارمو داشتی نه اومه پیشمون ما پشیمون رو بیرم تو مزرعت خواهی خواهم شرام گفتم سلامت برسونه شرام هم راضی بهت با هم صحبت چی هم دست زنه کنه الان هر آدمی بوم زندهش اشتباه کنه ولی الان به خاطر یه موضوع مهمی با تماس گرفتم انچه خواستم نظام تو بوم الان بگرد که من چیه دستانه انسان میدانسید الان زینب خانم چند دقیقه پیش یه نامه اومد الان سر این نامه نوشته که از طرف زینب خانم اومده من ما اشکنه نیشناسیم به اسم زینب من گفتم با تو تماس بگیرم تا خیلی چند مدت خبرت ندارم فکر کنم من کار خود نبود ولی خواهم مطمئن بوم ده با خود تماس گرفتم گفتم اصلا نامه چی فرسته سی ایما یا نه نه واقعا کار نیسته اصلا هیچ نامه نفرسته؟ نه اگر بخواستم با تو در ارتباط کنم خونه نداره بیرون من اونجا با تو صحبت می‌کردم نیاز به نامه ندید میتونی کاری من انجام ندم خب باشه بخش گفتم سی چه مطمئن بون گم با تماس بگیرم ولی نه خواهم دونستم که در وقتی پی زندگی خود در کاری هم ایمانه روی من خواهشت من جای واقعا چیزی دونستم چیزی گفتم ولی من واقعا کار نیست میتونی کاری من انجام ندم
نه خواهشی کنیم الانم فقط سیرچی مطمئن برون با تماس رفت الانم فکر بد مکن بخش نظام تو بیرون خواهشی کنم اصلا اگه کاری بشیم خبرم کنیم خب باشه الان هر مشکلی هر چیزی هم داری تا هم کمکت کنیم نه دست دارم که خیلی از آدم نامی چی منو باشیم خوشیه که مش بزنجیه در آدم یه اشتباه کنه ولی قبلا خیلی هم با وقتی گفتم که وی تو بایی و زندگی که خرابی کنی ولی ده خود آرام و بری الان انشالله چه خوشبخت و بود دست دارم که من خیلی از آدم واقعا با خوشحالی میشه با تماس رفتی خواهش کنم ده شماره و داشتم ده امروز بخاطر این موضوع با تماس رفتم الان خیلی گوی کارت نیستی بخش مزام تو بیرون نه خواهشی کنم سلامت خیلی خداحافظ زینبم خیلی کار من نیسته ده کار چیه اصلا این چند وقت فقط نامه یادم خونیم ما پیامه چی آسل گوشیم و اصلا یه اتفاقی هی افته خمام کلاش شد چه زیرا و بیرون دیوونه و بیرون یعنی چی؟ یعنی چی اتفاق اصلا هیچ سنخی هم پیرانی که نمیرم اصلا این نامیل از کجایان این پیامه چی بیتون مثل گوشیمو اجرم بخوام بگم کار سیدم خود چند روز داخل زندانه زراهان خرفت او به تیلش هیچ سرپناه نراره در جیر به تیل شو بودی این صدیق هم که اصلا هیچ کاری به دستش برنی یا فقط یه زبونی داره ده این کارش کار چیه؟ زینب هم خود کار من نیست دم هیچ کسی نه به اسم زینب اصلا میشناسم کسی که بخواب با ما بد بود بخواه نقشه بریز سیما بخواب نامه بفرست سیما به اسم زینب اصلا همچین شخصی نمیشناسم فاطمه بزنم فاطمه میخواد بیانه بود بچه بازنده خیلی بازی کنه خیلی از این آمیل مومه ولی میخواستن که تا درجی کنیم میدونم میشه چون رو بید تی زینب زینب چی؟ نمی زینب چو سعید بری باش زنده مونه خراب چی الان قبلا شماره بش داشتم باش تماس گرفتم بخوام موبایل رو ختم داخل گوشی خانم پراتوبی ده باش صحبت شد و اصلا نامه فرسته سیما همچی نامه فرسته که نه اصلا من رفتم سراغ زندگی خون زندگی خون ادامه دوم کاری بهشان نه اصلا کارم تو داشته بیرون خونه تونه بلد بیرون من پیش فاطمه خیلی وقتی که دم زنده مرتب دلاغشان داره رفته و به مال مدرس نبی ولی دم زنده مرتب است ترا فاطمه آمدینم اجازه تا الان بخواست کاری بچه تا الان خیلی وقتی من مزدامی و بیای گستم میخوام یا من باید صحبت شد چه فکر بد نکنه گفتم این چند وقت اصلا خبرت نروریم نونیم رفتی سراغ زندگی چی ولی چه مطمئن برام باش تماس گرفتم اصلا در هیچ چیزی نه به اسم زینب خمونش نوستم چه بخواه نامه بفرسته بخواه پیامت ارسال کنه سیمون لازم تدرجی مکوی بشه چیه لقمه نون بخیر بشه خیلی خواب بنابرا چیکنی چکا بایم برادرم ازدواج کنی چیکنی ایدمش برای میشتم هم ای خونه صدیقه خیلی باید برادرم ازدواج کنی باید همین بلا نوسته بردم بلا من برای میشه هم داخلی خونه چی به می راحتی چی باید برادرم ازدواج کنی از چی و همیشه برگشتم نمیخونه زندگی سیدن داخل زندونه در موراست که همیشه داخلی خونه واسم صدیقه هم حقش بیچی بلانم استش بودم چون چه از حدش گذشت بیخواست با برادرم ازدواج کنه سیدن داخل زندون دیش کار نیست چه بزام بود
همی چند تایر زنده کنم چو تامنه چه سنش بنام خمیو بود چیر باستم ده به نس صدیقه هستم و زامو بود نس صدیقه نسته اجاشتی خونه خمو در راحتی باشه؟ زوقی کند برم دیمو نموده نیرین داخل صادو نه همومی نه چیزی یه سنه خونه نبزرم و نامد اصلا نه برم از زوق کنی سنا نفس راحتی بچشیم ایره هموم دم دستگاه تیمون داخل صادر ازیتی و بیرون آرما الان نشون دیدم چه متى چستیم چه به می راحتی لیمت باید صدیقه ازدواج کنی ها هنوز من نشناختی آرما نونه چون خواهری زور خواهری تا وقت صدیقه و سعید و خانواده سعید هم نونه ماریوم چه هنوز هم هیچ کنونه چه زور آدمیوم صدیقه و خیال خوش بیا برای با برادرم ازدواج کن برادرم الیچی چی ببری؟ زن متحل و آرمان جفتر بیا با برادرم ازدواج کنی؟ من مردم چی بیدم با برادرم ازدواج کنی؟ های دوری به خواسته خواه برم برادرم زنده من خراب چه خبره برای با برادرم ازدواج کنی؟ چی اصلا؟ دیگه چه سیبی سوچ مزامو؟ چی آتی؟ نجاشتی خونه خموخه؟ زوکو چی؟ نه اصلا احتمال زیارش خسته ری خونه و نام خمیو بود یه خونه هم مال خونه یه خوردی هم وسیله لهم داخل صادری باقرم بیارم شد جدیرم مادر بزرگ و حسین اومدین هم زریان بهش بگم زریان بهش گفتم قبول چه خود میشه ساختمون هم نام خمی در راحتی رو بسیم و بزرگ کنم داخل او صادر شرایطی سخت بیستیم سیم بسیم آرزو بیا آرزو دنی خبری دار سلام خوبی؟ دن منی رنده بیو تیمو چه خبر؟ کارت چی داد؟ داد نوشتم بله؟ چه خبر؟ کارت بسیم؟ ده میشه بیاد تی خان کرد؟ برا پشت خونه و آرمی بگی بیا دو مادر تیگی بیا بگو ما خونه قبلی تو بیا برا برادر دیگه بیا برا برا رشو که بیا الان دشتوی فردا خسته من فردا برم وسیله من بیارم چقدر ساره بیرون چقدر خوابی صادر زیران بی صادره زنده چردم چقدر سخته بی اوی بی برقی اون روز ای چند روز زنده چردم الان و راحتی ایره استراحت کنم خیم بسیلم سنه هم بهتره هم سیده بسان زندون هم در صدیقه نیرنه چه در ازیتم کنن یا بسیلم افسرده بمون نه صدیقه سفید جدی چه هنوز منو نشناختی کسی عاشق برادر ما بوها کور خواندی جمع اجازه همچی کاری نمید کن اینقدر
میرن چو با برادرم ازدواج کنم ولی میمونه لشتون نه من یه هوای بخیرم زد اصلا آی چه هوای بزن داخل تاز و اسیتا چند روز دلتنگ چی درخته لو بیام بید نه سایبون داشتیم او رو جرما بید الان این ساختمون خیلی هم دوست داره چو این ساختمون مال مربطی لام بود هر زارم با آخرش وجه هم بیام میرو نایره خنه چه سیبت سم خیلی خوبه این سر رو مرد داخل صادر خیلی صادر خیلی اذیت بود اصلا منه ها الان خوبی ها خیلی سفیدجری چه سوابی سفید چیچم و امی راتی آلمانه ویدی کنم چی بابرا باش ازدواج کنم تشتی خانواده بود ببینم الان کسی پشتش نیستی نه برادرش نه خواهرش هیچ که نه پشتش بود فقط آرمان بی تو پشتش واسابی و خان باد ازدواج کنم و تشکیل خانواده بسیش ولی من اجازه بش نرم نه خواهم اجازه بش کنم بیا برای برادر منه پیرا چی بیا برای باش ازدواج کنم و هم سن سال خوش ازدواج کنم برادرم یه بچه سوایی ما خدیش ها پاییز زمستون داخل صادونی که اسم خیلی بیارم اسم مدام بیارم او زندگی کنم اصلا بگو جو بزنید جو جو اصلا بگو اصلا خیلی خوشحاله بودیم بزنید جو بیا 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 بزنید جو بیا بزنید جو ابره عزیزم خیلی خوشحاله بچم زودی به خواستیلمون رسیم آسنا این ساختمون ایات باید متعلق به آسنا بود نه دست کم جفتینه باید دار ندار سعید و نامت بزنم ها؟ سعید فکر کنم همین راحتی میبید شکنم بدا و سرت بیارم با این کاری که انجام دید دار ندار تا او کنم بزنم و نام بچم هستی منه؟ هستی خیلی؟ من انزیر رسیرنه انزیری بتونم سید انزیر انیشت میوه چه این چند خردنه Roger kişi
سر خونه هر طور یابی با ابرام شمیستی دورم سر خونه با هر طور یابی زد دست مدینه بچشم بیارمش بزن شنام کنم نوش داخل داریگاه سید بزن شنامو تا بعدا رضاتش برام آزارش کنم مجرنه و این راحتی آزارش کنم اصلا تاب شمیستی چستی بود تاب شمیش شبه بریم داخل ماما چیه؟ دایش خانمه سلام ستایش خوبی؟ سلامتی تازه تو چه اومدی؟ هم یه ساعت اومرم ستایش انگاری تمام خبر یا نبی ها داخل صادق بیام ده برجشتیم اون خونم تو چه کنی خوبی؟ سلامتی اصلا اوکی نه سلامه اصلا ستایش دوست داری؟ ها؟ خواهرته اینطور که فاطمه و ستایش سن دارن باید اصلا دختر مرسن داشت نگاه استرای ماشین هم بکنم شرم برید نمبر شرم آقای بای خوشه شرم بای سلامت بهتر بی؟ بهترم خوبی؟ خوبه؟ سلامت سلامتی؟ سلامت عبره چه دیفر؟ عبره مده خانم خوبه این؟ خوبی؟ حال دوست داری؟ سلامتی بومی سلامتی؟ ممنون سلامتی آره؟ سلامتی بیا بالا ببخشیم میخوام تو ببینیم نه باش واسه چی دی؟ لازم به تصمیم و باندنی صحبت چی دی؟ شما باش صحبت کردم از ایستیم؟ مدینه که طبق قانون پیش برای بهتر شما بگید دوباره برین او رو ازدواج کنی بیاین بیشتر مشکل سی تو پیش یا حالا ما هم بهت گفتم پشت دوش ما هم بهت گفتم طبق قانون بریم بهتره قبلا هم همین زودی رو فرار کردیم دوباره آخرین برگشتیم سه نقطه اول حالا حقمون به دیگه طبق قانون پیش بریم بهتره الان با چی داره رو پرونده ما کاری کنیم داریم بهش پولی میدیم داره روش کاری کنیم یه همه هزینه چیدیم از او دوباره مثل بچه ها فرار کنیم شما خدا گون خسته و بینید دایی چند وقت دست عرض کنه. رفتیم اولو و زیارت با مدینه صحبت کردم نخشم باد خیرت الان شرم گام کلی خرس کردیم و چی رفتیم پرونده درست کردیم سی مهندس بله درسته و واقعش هم طلاق من قطعیه و همه سمت من موقع انشالله از اشت خروج رقیم مثل خونه زنده تو بله من گفتم پشت گوشی هم فاطمه گفتم بیام طبق قانون پیش بریم بهتره این زور دوباره فرار کنیم از او دوباره یک جدیم سهم نقطه عمل آخرش خب باید دوباره برگردیم دیگه تا آخر عمر ما از خانواده ما از زندگی ما از خونه ما دور بود الان ما بچی داره کاری که رو پرونده منتظر جواب دادگاه بمونی بهتره ما این همه مدت صبر کردیم این چند روز هم صبر کنیم این جواب دادگاه گفتیم این حق ایده به ما یا به آواسی انشالله چه پای من هم مداره بویی و خوبی و خشید این سازنده این زور فایده نداره دوباره بریم
حالا شم برند دوباره فراد نظام تو بو یا انو دوباره نه مدینه خانم اصلا آقا فراد اصلا داخل خونه خشی اصلا از آزاد نارچی بیا آزوله همین دیروز هم داخل زندان آزاده و بی زریمه زندونی و زندونیش کلن واپسه بابا چی دنگی گفتم بابت آقا فراد خیالتون راحت بودی فاطمه پیشمه در امانه فقط مشکل ما همین آقا سعید و رای دادگاری تمام نمیشه بوشی ما این حاختون رو نباید که این ما چند مدر خسر چیدیم تا یه مادمان هستن لا من فاطمه گفتم اون تا سر کنیم و میزی طبق قانون پیش ببر الان درسته مهندس بیرا داخل دادگاه اعتراض نمید و حق دارم و بسیارم دوباره خواهم وجد سر زنده ایم آسایی رو میر اجازه برشنم ده یه خورده دادگاه فعلا رنده و نه هیچ کم و ساده نشده فعلا آستی گاه کلافه‌ای گاه حالت خوب نیستی من دردی چیزی داری شام بهترم بدی خیلی کنسکاو بیره مزین اون درجی رو بیره تنقه پیش که تازی شایان شناسی ها اشناسمش چند وقت پیش میدیمش هم راه تازی بی ها که اومه داخل تایه نامه با دست شد بیچه مادرم دام دیگه دوش مدینه نامه چی بی الان سرش نوشت بی از طرف زینب اصلا یه سیلی منش نوشت بیچه اصلا حقیقت نراشته خیلی زنمه درجی چردنو اصلا کار چی فرستاشید نوشت بیچه ریان اصلا بچه سید نیست ای چند وقت سید هی دروغ توی گو ریان بچه سید نیست ای چند وقت سید هی دروغ وقتی نامه از طرف چی فاطمه سرش نوشت بی از طرف زینب با تازی تماس گرفتم گفتم شاید تازی دونسته بود چه چیزی داشتی یه آقای مدام خونمون نشناسیمش دانگو حتما به دست مدینه و فاطمه برسونش از طرف زینب خانمی تازی که اون مرد نشناسیرم فقط بگه از طرف زینب خانم زینبش نه شرع الان اصلا یه هرگز چیزی داخل این نامه نوشته بی چی بخوام اصلا شجا خوام چردم داخل این نامه نوشته ریحان فقط با فاطمه نسبت داره هیچ نسبتی با سیدینه نراره اصلا ریحان به توضیح چی خواهرم بوده هیچ نسبت به با من نراره این هم چند سال دیگه از کجا دارم الان نامه دسته مدینه برداشتش اینا ناشکر من خانم نامه کنه تا این ببینیم چی و بیارش تا بخونش نه باش شاید رو بوی این همه سال دوباره از کجا دارم اصلا شما ممکن آیه نشه هلا من برداشت شدم تا من خانم میدونم از طرف ندارش مشهد تا حیالتی مهم در واقع ریحان رو بودن ریحان زواشتن ها هم مادرش از برش بشکار بخونه شما فرستاده شد و تمام صحبت ها و ادعاهای های سیج درباره و او مطرح کرده بود دروغ بوده است ریحان هیچ گونه نسبتی با سید و حتی شما ندارد در حقیقت این است که او فقط و فقط با فاطمه نسبت بسیار نزدیکی دارد یعنی چی؟ نسبت نزدیک هیچ واسطه نه اگر دختر سید نیستی اصلا میخوام شاید چردم ریحان به توضیح چی خواهرم بود چه نسبتی بام داره اصلا برای اینکه از این موضوع کاملا مطمئن شوید در حقیقت برای همیشه روشن شود از شما میخوام از ریحان آزمایش بگیرید تا نتیجه آزمایش واقعیت را مشخص کند تمام این امتحانات پایان دهید یعنی اگر فاطمه و ریحان خواهرت نیستی یعنی چه نسبتی دوباره با تو داره اصلا شما میخوام شاید چردم این نامه رو چه خونده کنن خیلی کلاف و بیرمه خیلی رفتم فکر کنسکا و بیرمه البته با اون زینب خانم که قبلا هم اون با زندگیمون خراب چه با دست سید باشن تماس گرفتم سیس مشخصاتی قبل اون نامه نیست کی دست طرف زینبی سر اون نامه نوشت بی سر زید او داشت چه این نامه نبی داخلش سر نوشت بی از طرف زینب بعد با اون زینب تماس گرفتم خیش ناسیش چه چند روز پیش هم رفتی پیشش ها این چه؟
گه اصلا نم کاریاتونه اون خونه تونم بلریم اگه خواستم چیزی بگفتم من خونه تون نه باور فکر نکنم مثلا 2 چند روز پیش رفتم پیشه خوشم اصلا زمین تا آسمون فرق چی بود دیگه کاری براتون نام حتی اگه از طرف ما از فاطمه و مدینه معذرت خواهی کنم بگید من باش فکر نکنم چه این نامه فرستاد الان خوشم پشت گوشی خیلی عذرخواهی چه که معذرتی خامسی ولی اصلا نه اصلا خبر نه هیچ نامی نفرستم که رفتم پی زنده خودم ادامه دادم یه زهرا یا صدیقه نامه نفرستاد به نظرتون؟ شرم یه چیزی که مثل بیمانه قبلا نرفسه تا نامه فرستاد بی از طرف نصر و کسی دیگه حسه که ششته بود؟ چرا آخرش مشخصی بود الان این نامه بیاد تا بردارم به دردی خیلی تا معلوم و بیکارچی اون موقع به لباسش یاد اصلا مخم خنده برم اصلا ریانت نسبتی با دارم یه چیز دیگه اصلا که این نامه بوری داره پوست مشخصاتش مشخصی بود چی فرستادش بگم بریم شروع مشخصی بود دیروز یه نامه اومد طرف یه نفر شرم سیما با از طریق پیچ اومرسی تو یه مردی رفت دم خونه داشت و تازی خب نه کسی که او رو یعنی گفت از طرف پست نمره یه از طرف پست نرفتی الان اون نامه چون چند روز پیش اومد تو از طرف پست اومدی پس اینکه توی پیچ متری اومده دام فرستم شخصی فرستاد این شخصی فرستامه هر جای خانه فهمش چه خبر ببین اصلا شاید کسی بگه خب چیها اصلا زنده شما رو به هم بریزی یا دوباره خواهی اختلاف به تو بندازی شما نباید زود این نامه رو باور کنی اگر واقعیت داشتی این همه سال مشخصی رو بی نه بعد از چند سال الان سر آواز شما بالا شما من تازه به سال 12 چردم چیف دردم بی یه عکس مامو چیف موند بی در دیرمش خیلی خیالی ها بیرون کشتی وارده برایم رو عکس که بسیم بی چه بی؟ با او عکس چه بو بسیمش نه بالا چه قشنگ ویدیو بسیم نه؟ به حامله چه بیرون خیلی داغون و بیرون کلن از و بین رفتم کاش بالا برکتیم نه؟ وارده برایم؟ انشالله تا بچه به دنیا بیایی موقعی باش علی و دارش فاطمه تاسجه پوش که داشتن ساختمون درستی شهران لاغر بی استاق بده متاق بیرون لاغر لاغرت رو بریم نه اما چه پوش که دارش شهران قشنگی بیا تا بزرگش کنم بیا خب یه هر وقت ساختمون درست کنیم بزنیم داخل تو خب بیا خبرش آها باش فاطمه این نامه دیگه روش کنم کسی میخوام مثلا به تو جزای بندازه یا حال باره اختلاف به تو بندازه نه با باور کنی اصلا خب من شاید چرت میشم اصلا یه چند مدت یه کاری پیش یا اتفاقی پیش یا اصلا چند بار نامه یادم خونه ما اون روز پیامو چون مثل بوشیم اصلا نه یه اتفاقات کوره پیشیان تو شک نکنه اگر این موضوع حقیقت داشته تا این چند سال آشکاری بود خیلی زودتر هم آشکاری بود نه بعد از یه سال 2 سال فکر کنم همش دروغ کسی خواب زندگیتون رو دوباره چرا آخرش مشخصی بود